چگونگی پیکار با هراس افغانی و تأمین سال در افغانستان دو موضوع محوری در نشست قلب آسیا بودند. در این نشست موقف رئیس جمهور غنی در برابر اسلام آباد که سر و صداهای زیاد را برانگیخت این گونه بود. پاکستان 500 میلیون دلار کمک سخاوتمندانه برای بازسازی افغانستان تعهد کرده است. آقای عزیز، این پول میتواند برای مهار افرادگرای هزینه شود، زیرا بدون صلح هیچ پولی هر اندازه ای که باشد به درد مردم ما نخواهد خورد. گفته هایی که ظاهراً خشم اسلام آباد را برانگیخته است. هر کس می تواند نگرانی مقام های افغان را درک کند و ما نیز درک می کنیم. اما رئیس جمهور غنی در کشور چنین گفته های ضد پاکستان را بر زبان می آورد که دشمن پاکستان است. این روشن است که او می کوشد تا چیزهایی را بر زبان بیاورد که مقام های هندی می خواستند آن را بشنوند. موضع‌گیری های کابل در نشست قلب آسیا در رسانه های پاکستانی نیز سر و صداهای زیاد را به میان آورده است. می داند که تبعات منفی در قبال رابطه افغانستان و پاکستان داشته باشد، اما یک چیز هم واضح است که رئیس جمهور هم ناگزیر است که باید موقف تند بگیرد، چون تمام کوشش هایش در ارتباط به بهبود روابط بین افغانستان و پاکستان بدبختانه نتیجه ملموسی نداشت. برای اولین بار درد ملت افغانستان را ابراز کرد. ما از رئیس جمهور سپاسگزاری داریم. با این همه در کنار فشارهای جامعه جهانی بر اسلام آباد در کار مبارزه با هراس افغانی، نشست قلب آسیا نیز برای قانع ساختن اسلام آباد بسیار با اهمیت دانسته می شود. اینمی بهترین وسیله است فعلا که در افغانستان و در منطقه در اختیار داره تا بالای پاکستان فشار آورده شود که از هم حمایت از توریسم با کنه و در پالوی از او تمام وسایل دیگه که میتونن منطقه را برای فاب برک، یکی از همکارای اقتصادی است، او را در عمل پیاده کنن. این ششمین بار است که نشست قلب آسیا برگزار می شود. هرچند در این 6 سال تصمیم های نشست تغییرات چشمگیری را در کار سرکوب هراس افغانان نداشته است، اما کابل امیدوار است که این تلاش ها در دراز مدت در منطقه به نتیجه خواهند رسید.